حالا ما در نزد بیمارخانه یوری تعجیلی شهر کولاب قرار داریم. بیمارخانه‌ای که مریم شریف زاده لیتنانت 24 ساله مقامات امور داخلی در منطقه کولاب اینجا بیستری است. مریم شریف زاده در اینجا در آشیانه سیوم در زیر نظارت 2 نفر از کارمندان پلیس تبابت میگیرد و هر لحظه نزد او کارمندان مقامات برای پرسش و یا پر کردن دیگر سندها می آیند. تلاش های چند کرته ما هم برای صحبت با مریم شریف زاده به نتیجه انجام یافت و اون کارمندان مقامات به ما اجازه صحبت با مریم را ندادند، ولی دکتران میگویند که مریم جراحت وزنی نبرداشته است، تنها اورنج دست چپ و کاواکی شکم و یک قسم پایش جراحت سبک برداشتند و قرار است به نزدیکی یا ساعت‌های نزدیک مریم شریف زاده از بیمارستان به خانه‌اش جواب داده شود. طوری گفته می شود حمله به مریم شریف زاده شام 16 می تقریبا ساعت‌های 20 به 21 در نزد انهمی بینایی که مریم اینجا زندگی میکند در خیابان مرکزی شهر کولاب به نام اسماعیل سامانی رخ داده است و 2 نفر نامعلوم به او حمله کردند و با سخنان تحقیرآمیز یکی از آنها مریم را زیر لطوکوب قرار داده است و بعد آگاه شدن مردم و نزدیکان مریم این نفران حمله‌گر از جای حادثه گریختند و مقامات هنوز درباره دستگیر شدن و یا نشدن این نفران مجرم در این حادثه شرح ندادند و نظر ساکنان کولاب درباره این حادثه و عموما احساس امنشان در شهر گوناگون است و بیاید نظر چند از شهروندان را در این باره میپرسیم. راستی بعدی همین خبرایی که شنیدیم راستی گپ شوا برای بیرون برآمدن کم میترسیم. بسیار حادثه های ناخوشی خیلی هر گپ میگه و چی میکنن و معلوم شخصا کیان چیان یک خیلی خلق هم میترسه. ما هم میترسیم برای چند روز آخرش در خیلی آوازها هستن که یکم جای ترسیدنش در کار نیست، برای که هست مملکت های پیشرفته که خیلی عملات تروریستی که عید کلان صادر میشوند که یکم جای علاخونیش نیست. باید ما کار فعالیت خودمون دوام دادن گیریم. خیلی ما باوری داریم که مقامات جنایتکار را دستگیر میکنه، جزاشون نمیده، نه که باید یگان جای ترسش نباشه. ما میتونیم در تاجیکستان در کولاب بازی شروع کار فعالیتمون دوام بدیم. لطوکوب این کارمند میلیسا 80-100 متر پایانتر از مکان صورت گرفته است که شام 13 می به جان یک نفر از افسران کمیته امنیت ملی تاجیکستان در شهر کولاب نیز سوءقصد انجام شده بود و از جانب شخص و یا شخصان نامعلوم 24 کارت به تن این افسر 25 ساله امنیت در کولاب زده شده بود. دادستان شهر کولاب هم از روی این حادثه پرونده سوءقصد به کشتار باز کرده است و هنوز مجرمان این حادثه نیز دستگیر نشدند و مقامات میگویند از روی حادثه لطوکوب این کارمند میلیسا نیز جستجو ادامه دارد. امرالدین علیموف، رادیوی آزادی، کولاب.